حکومت تاجیکستان نیت دارد در نزدیکترین فرصت در موافقه با روسال مهمانخانه و مرکز تجارتی عظیم مربوط به این شرکت روسی واقع در دوشنبه هیات ریجنسی و سازیدانی را خریداری کند. یک منبع معتمد رادیو آزادی و آگاه از جریان مذاکرات که نخواست نامش برده شود روز سه‌شنبه 14 فوریه گفت که توافق در این زمینه در پی مذاکرات با شرکت روسال حاصل شده است. این منبع در شرح جزئیات سازش نو به رادیو آزادی خبر داد که کارخانه دولتی تالکا، مهمانخانه هیات ریجنسی و بیزنس سنتر سازیدانی واقع در شهر دوشنبه را در عوض 150 میلیون دلار بر اساس یک سازشنامه جهانی و قرار حکومت‌های هر دو کشور خریداری نموده در ظرف 10 سال مرحله به مرحله این مبلغ را پرداخت خواهد کرد. نمایندگی شرکت روسال منسوب به سرمایه‌دار نزدیک به کرمل الگ دریپاسکا ماه اکتبر سال 2016 رسما فعالیت خود را در تاجیکستان قطع کرد. این شرکت در سال 2004 با وعده انجام ساختمان نیروگاه آبی و برقی راغون و یک کارخانه دیگری تولید آلومینیوم در دنقره پای به تاجیکستان گذاشته بود. آن زمان یک منبع در شرکت روسال که نخواست نامش برده شود گفت سبب اصلی ترک تاجیکستان کردن روسال در این است که شرکت در اینجا برای پیشبرد بیزنس خود دورنمایی را نمی بیند. به تاکید منبع وظیفه اصلی دفتر روسال در تاجیکستان حل کردن بحث و کشمکش‌های دادگاهی با تالکا بود. حکومت تاجیکستان سال 2004 در حضور رئیس جمهوری روسیه ولادیمیر پوتین با روسال قراردادی را امضا کرد که این شرکت را موظف می‌کرد تا 560 میلیون دلار به ساختمان راغون و 160 میلیون برای بنیاد کارخانه نو آلومینیوم در دنقره سرمایه گذاری می‌کند. اما در سال 2007 بر اثر اختلاف در موضوع بلندی سد آبانبار نیروگاه راغون جانب تاجیکستان یک جانبه این قرارداد را با روسال لغو کرد. روسال بعداً به وعده دیگرش جهت ساختمان کارخانه نو آلومینیوم در تاجیکستان وفا نکرد. بدانبال شرکت الگ دریپاسکا در سال 2014 در یک بحث دادگاهی در شویتزاریا با کارشریک کارخانه آلومینیوم تالکا CDH اینوستمنت غالب آمده آن را با پرداخت 274 میلیون دلار قرض و جریمه موظف کرد. شرکت سازیدانی در نوبت خود به دادگاه اقتصادی دوشنبه شکایت برد ولی این دادگاه در ماه می سال 2014 بحث را باز هم به فایده کمیته انداز حل کرد. در نهایت حکومت تاجیکستان با صدور یک قرار پرداخت قرض انداز شرکت‌های مربوط به دریپاسکا را به دوش تالکا واگذار کرد. قراری که در نهایت باعث سازش تالکا و روسال شد.